هفته خبر تو خبر داره براتون. از ته گرفتن آش 7 جوش مذاکرات هسته‌ای و اسپاسم عضلانی ولایت در جریان نرمش ذلیلانه تا جایی که سیدعلی مجبور شد خودش به صحنه بیاد و یه اسم جدید از زیر عباش در بیاره. ما تعبیر نرمش قهرمانانه رو به کار بردیم. یه عده اون رو به معنی دست برداشتن از آرمانها و هدفهای نظام اسلامی معنا کردند. خلاف بود. اینا بدفهمیه. نرمش قهرمانانه به معنای مانور هنرمندانه برای دست یافتن به مقصوده. شیخ فری هم با یه مانور هنرمندانه فقط کم مونده کفش‌های 5+1 رو واکس هم بزنه تا یه امتیازی بهش بدن. در مذاکرات همونقدر که ایران سود میبرد، منطقه و جهان و طرفهای مذاکراتی ما هم سود میبرند. درست در شرایطی که بوی زهر تمام بیت ولایت رو برداشته، این ژیان دوگان سوز نظام به یک باره یاد دوران همپیالگی با عنتری نژاد میفته و با یه خالیبندی احمدی نژادی تلاش میکنه به سیدعلی روحیه بده. من متوجه شدم که 2 نفر که یکیشون میدونم دیپلم نداره که اینا در ابتدا تعمیر کولر میکردن، یه کارگاه کوچیکی زدن. من واقعا تعجب کردم. اومده بود کولر دسته و اینا یکی از قطعه های مهم و حساس سانتریفیوژ رو از سازمان گرفتن و دارن با یه CNC که خودشون گرفتن این قطعه رو خب اگه هر کولرسازی میتونه سانتریفیوژ درست کنه، پس دیگه این همه کش و قوس و نرمش و قیر و قنبیل برای چیه؟ دیگه نیازی هم نبود که ظریف بیاد با این آگهی بسیجی خر کن جلوی طرف حساباش قبل از مذاکرات افه بیاد. Nuclear energy is about a leap, a jump toward deciding our own destiny, rather than allowing others to decide for us. A conviction that we either win together or lose together. اوه عجب آگهی تأثیرگذاری. مهمترین نتیجه که هر مخاطبی باید از حرفای این دیپلمات دلقک نظام بگیره اینه که مذاکره با این رژیم یه چیزی تو مایه‌های کاراته بازی با خره. خامنه که با دگنک تحریما تا آخر مذاکرات پیش رفته یه بدبختی عظما داره، اونم قاطی زدن جونورایی مثل این بسیجی دهنگشاده. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا تحریم ها باعث می شود که اگر بر سر مذاکره با آمریکا بر سر یک میز بنشینند نظراتشان به عنوان فعال سیاسی و فعال دانشجویی بیان نمایند؟ متشکرم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و درود بر ولی امر مسلمین جهان، نایب امام زمان صلاحی زهرای مزیه حضرت آیت الله عظما امام خامنه‌ای، و با سلام و درود بر خانواده معظم شهدا، جانبازان، آزادگان عزیز اسلامی ایران. من به عنوان یک فعال سیاسی و تحلیلگر سیاسی و فعال دانشجویی با آن دسته از کسانی که فکر می‌کنند ایران با آمریکا بر سر میز مذاکره می‌نشینند قاطعانه اعلام می‌کنم و میگویم مذاکره با آمریکا بر سر یک میز یک گناه بزرگ و نابخشودنی است و انگار با شیطان بزرگ هم پیمان هستیم و خداوند تبارک و تعالی و پیامبر بزرگ اسلام می‌فرماید ما جن و انس را خلق نکردیم مگر اینکه ما را عبادت کنید. حالا من از اینجا اعلام می‌کنم آنهایی که در کشور جمهوری اسلامی ایران دچار توهم شده‌اند که فکر می‌کنند با تحریم‌ها بر علیه ایران باید بر سر یک میز مذاکره بنشینیم سخت اشتباه هستند. این انقلاب اسلامی ایران 1400 سال است که با شیاطین مبارزه کردند.
حالا شما عظمایی رو در نظر بگیرید که از اون طرف یه پاش تو ژنو و جام زهر هم دستشه، از این طرفم باید به امثال این یابو علفی دهنه بزنه، برای اینکه دشمنای نظام یه وقت فکر نکنن که هارت و پورت سیدعلی همش باد هواست. تیوی ریش نظام یه فیلم خیلی خطرناک اقتدارمدارانه از حمله سپاهیان سیدعلی به اهداف مجازی تو گوگل مپ پخش کرده که علاوه بر ترسوندن دشمنای نظام به درد بازی کامپیوتری هم میخوره. تک تک موشک‌های ما به نقاطی که پیش بینی شده به فضل الهی اصابت خواهد. توان بازدارندگی، یعنی به نقطه رسیده که کاملا تواناست و این بازدارندگی رو ایجاد کرده. حالا اگه میخواید بدونید یه پاسدار دوزاری مثل این یارو که یهو یابو برش داشته و اینجوری به قدقد افتاده به چی شبیه، به حرفای این حجت الاسلام پیازچه توجه کنید. شما گفت گاهی موقع بعضی ظرفیت اداره یه توالت رو هم ندارن. گفت گاهی موقع اداره یه توالت رو بهشون میدن، این توالت هایی که تو جاده هست گاهی موقع یه نفری میشینه بیرونش پول خورد بگیره، اونجا برای خودش دستور وضع میکنه، امر و نهی میکنه، آقا اون آفتابه رو بذار اونجا، اونو بذار اونجا، اون کارو بکن. چه خبرته بابا، یه توالت بهت دادن خودتو گم کردی. تو استبل مشنگای نظام باید به این آخوند راشد کارت VIP بدن. حالا چرا؟ واسه تعریف جدیدش از مرد، اونم رو به خانوم ها تو مجلسی که همه مردن. مردم خانم یه موجود خاصیه، مثلی که شما لطیف و ظریف و نجیب و شریف و اینا هستیدا، مردم موجود سهولتیه، اقتداریه، سطوتیه. مرد وارد خونه میشه. اصلا من خانوما به شما بگم که مرد صداشو گاهی بلند میکنه. زنی که مرد را درک نکرده میگه غرورشه، میگه موجودیه که زور داره، حالا اینطور داره قدرت نمایی میکنه. نه نه نه، اشتباه کردی. حضرت عباسی این صدای بلند من، این میبینید شما نمیتونید ببینید، از تارای صوتیه تا لب 5 سانتی. یکی از امیدهای سیدعلی واسه رقابت‌های خالی بندی تو نظام این آخوند پهنیانه که میخواد با یه چاخان MP3 شده ترس سیدعلی از قیام و زیر عباش پنهون کنه. آقا لایک یادتون نره. حکومت تو مملکت ما مساوی با زور نیست، مساوی با عشقه. نیروی انتظامی سر هر موضوعی زیادی دخالت بکنه علامت بیماری بخشای دیگه است. اینو من زیادی دخالت کردنشو واقعا نفی میکنم، ولی همون مقداری که هست به خاطر دین نیست، به خاطر سلامت روانی جامعه است. برای اینکه هم یه فضای عوض کنیم و هم یه تنفسی باشه، قبل از تیوی ریش یه سری به دنیای توپ گرد میزنیم و با یکی از جدیدترین ایده های خوشحالی بعد از گل آشنا میشیم. از اونجایی که تجدید خاطره عاشورای 88 باعث کهیر زدن آخوندا میشه و حتی اسمش ضربان قلب ناقص عظما رو بالا میبره، امسال تیوی ریش تمام زورشو زد
تا با تبدیل کردن این ایام به ایام مراسم اشکریزون یه جوری از سر بگذرونه. تو یه قطره اشک بریز، با جات میبرنت بهشت. خودتو بزن به گریه کردن، یکی رو گریه بیار، اصلا گریه بکن، صاف میبرنت بهشت. این آموزش تئوری بود. حالا برای گذروندن کلاس عملی باید رفت تو مجلس این مداح ولایت مدار که استاد آموزش گریه مصنوعی واسه گرفتن تیکت بهشته. نگاه کنید گلوشو ببینید، حتما مادرش الان دل پریشونه، نمیدونم باباش کجا نشسته. ببین سرش چجوری افتاده این بچه. گریه مصنوعی غلظت سنج داره. اگه یه آخوندی پرگاز بره و آمپر بچسبونه، اون وقت از زرزر به هرهر و کرکر میفته. با همه دردم اما از اونجایی که هیچ کدوم از این آداب و اصولها بازار دین فروشی آخوندها رو داغ نمیکنه، اون وقته که داد شیخ مهدی به هوا میره و یک کامیون خاکرس خالی میکنه تو فرق سر طلبه های بی ارزه دم و دستگاه سیدعلی که وای دکونمون تخته شد. میگم از این میکروفون طلبا عقب بیفتید بدبختین. این میکروفون 4 متر سیم بیشتر نداره، صدا یک سخنران رو به هزاران نفر میرسونه. تو حاضر نشدی، تو ارزه نداشتی صدای امام زمان رو به رفیقت برسونی، یک بی نماز رو با نماز کنی. معتاده 1 هفته با یکی رفیق میشه، بعد 1 هفته سر منقل میشوندش، اثر میگذاره روش. تو بعدی 4 سال 5 سال عرضه نداشتی یک جوان رو سجاده بنشونی، تا منبر بنشونی. حالا چه دردی میخوریم ما؟ بعدم ادعاها گنده گنده. آره تو بمیری برای من و تو میاد امام زمان، ولی بیاد خدمت من و تو میرسه اتفاقا. کسادی فقط مختص منبر آخوندا نیست. ویترین سیدعلی یعنی تیویریش هم بد جوری به خنس خورده. علت چیه؟ هیچی، بدون هیچ علتی. سلام آقای مجری، بدون هیچ علتی از شما بدم میاد، ولی چون برنامه خوب عطر عاشقی رو دوست دارم برنامه رو نگاه میکنم. بالاخره اینجوری آدم یه موقعی از یکی همینجوری بدش میاد دیگه. با این حساب ظاهراً تنها بیننده پر و پا قرصی که واسه تیویریش باقی مونده این عشق دوربینه که علت علاقش به تیویریش هم اینه که میخواد خودشو توش ببینه. چرا بیخیال دوربین ما میشی؟ والا چیکار دارم هم روا داری میگی خیلی دوست دارم. لذتی داری که اصلا بازیش هست میشه. والا نه. در انتها به تماشای هنرنمایی یک کودک با استعداد از روستاهای دورافتاده آفریقا میشینیم که ریتمای سازهای بومی رو با صدای پای اسب ترکیب میکنه، البته بدون ساز و بدون اسب.